این شام عالی و کم درد سر یه شب عالی تر رو برات برمغان میاره. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد پیاز رو داخل تابه تفت بدید. 200 گرم گوشت چرخ کرده اضافه و تفت بدید. نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، پاپریکا. از هر کدوم نصف قاشق چایخوری. نصف 1 فلفل دلمه قرمز و سبز نیگینی. نصف پیمانه قارچ خرد شده. یک عدد سیب زمینی درشت نیگینی و سرخ شده. و در آخر 1 قاشق غذاخوری رو بریزید و مواد رو حسابی تفت بدید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. 2 لایه نان لواش داخل اسنک ساز بذارید. 1 لایه پنیر پیتزا. 1 لایه از مواد. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1 لایه دیگه پنیر پیتزا. و 2 لایه نان لواش. روی نان را کمی چرب کنید. اسنک ساز رو ببندید و 10 دقیقه زمان بدید. وقتی آماده شد بذارید کمی خنک بشه و در کنار خانواده از این اسنک خوشمزه و بی دردسر لذت ببرید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.